من به مامان بی‌توجهی کردم. منظورت از فکر میکنی چیه معصومه؟ تازگی بلا از سرمون گذشته. اگه یکم حواستو جمع میکردی بلای دوم انقدر زود سرمون نمیومد. مامان جان خودت میدونی که من هیچ کار اشتباهی نکردم. فکر کردیم از دست دادیمت مامان. منم همینطور. میترسیدم که دیگه هیچ وقت نتونم صورت تو ببینم پسر عزیزم. مامان به درگاه خدا دعا میکنم که همیشه سایتون رو سرمون حفظ کنه. سعی کردم به خانوم بگم ولی با عصبانیت سرم داد زد و گفت برم بیرون. اصلاً هم به حرفام گوش نداد. مامان از من ناراحتی؟ خواهش میکنم که منو ببخش. چند بار دیگه میخوای از من معذرت خواهی کنی معصومه؟ اگه اونا به موقع نرسیده بودن من تا الان تو چنگال مرگ بودم دخترم.